سلام دوستان عزیز، من شهرزاد قصه گو هستم و امروز میخوام یکی از کلاسیک ترین داستانهای پریان رو براتون روایت کنم. سیندرلا یا همون کفش شیشه‌ای کوچولو از کتاب آبی پریان نوشته اندرو لانگ. این داستان بر اساس نسخه قدیمی شارل پرو نوشته شده و پر از جادو، عشق و عدالته. روزگاری مردی ثروتمند بود که بعد از مرگ همسر اولش با زنی مغرور و خودخواه ازدواج کرد. این زن دو دختر داشت که دقیقا مثل خودش بودن، مغرور، بدجنس و تنبل. اما مرد از همسر اولش دختری داشت که مهربان، زیبا و صبور بود. اسم این دختر سیندرلا بود، چون همیشه کنار شومینه می نشست و با خاکسترها بازی می کرد. سیندرلا یعنی دختر خاکستر. از همون روز اول ازدواج، نامادری شروع کرد به آزار سیندرلا. اون رو مجبور میکرد همه کارهای خونه رو انجام بده. ظرفها رو بشوره، اتاقها رو تمیز کنه، دستشویی رو بشوره و حتی لباسهای خواهرهای ناتنیش رو بشوره. سیندرلا توی یه اتاقک زیرشیروانی کثیف میخوابید. روی یه تخت کاهی، در حالی که خواهرها تو اتاقهای لوکس با آینه‌های بزرگ زندگی میکردند. سیندرلا هیچی به پدرش نمیگفت، چون میدونست نامادری همه چیز رو کنترل میکنه. یه روز پسر شاه اعلام کرد که یه جشن بزرگ برگزار میکنه و همه اشراف رو دعوت میکنه تا از بین دختران شهر همسری انتخاب کنه. خواهرهای سیندرلا کلی هیجان زده بودن. روزها و روزها مشغول انتخاب بهترین لباس و جواهرات بودند. سیندرلا هم کمکشون میکرد. بالاخره شب جشن فرا رسید. نامادری و خواهرها راه افتادن و رفتن برای جشن. سیندرلا تنها شد. اون نشست جلوی شومینه و شروع کرد به گریه کردن. ناگهان یه پری جادویی از وسط شومینه ظاهر شد. اون گفت من مادرخوندت هستم. چی شده؟ چرا ناراحتی؟ سیندرلا گفت کاش میتونستم برم به جشن. پری لبخندی زد و گفت اگه دختر خوبی باشی کمکت میکنم. بعد از سیندرلا خواست یک کدو تنبل از باغ بیاره. پری کدو رو خالی کرد و با چوب جادوییش اونو به یک کالاسکه طلایی تبدیل کرد. بعد هم 6 موش رو از تله موش در آورد و اونها رو به اسب‌های زیبا و سلطنتی تبدیل کرد. یه مالمورک بزرگ رو هم به کالاسکچی تبدیل کرد. در نهایت پری با چوب جادویی لباسهای کهنه سیندرلا رو به یه لباس ابریشمی پر از جواهر تبدیل کرد و یه جفت کفش شیشه‌ای زیبا به پاش کرد. اما هشدار داد حتما قبل از نیمه شب برگرد، چون جادو رأس ساعت 12 تموم میشه. سیندرلا قول داد و سوار کالاشکه شد و رفت به جشن. وقتی رسید همه مات و مبهوت شدن. شاهزاده جوان فورا عاشقش شد و بهش پیشنهاد رقص داد. همه میگفتند این دختر چقدر زیبا و برازنده است. تو جشن اینقدر به سیندرلا خوش گذشت که اصلا متوجه گذر زمان نشد. ناگهان متوجه شد که ساعت 12. خیلی سریع از شاهزاده خداحافظی کرد و فرار کرد. شاهزاده دنبالش دوید، اما فقط یه لنگ کفش شیشه‌ای پیدا کرد که روی پله ها جا مونده بود. سیندرلا که حالا دیگه لباسهاش به همون لباسهای کهنه اول تبدیل شده بودن به خونه برگشت. شاهزاده که عاشق سیندرلا شده بود دستور داد کفش رو روی پای تمام دختران شهر امتحان کنند تا صاحبش پیدا بشه. از شاهزاده خانم ها و درباریان گرفته تا دخترای خدمتکار همه کفش رو امتحان کردند، اما کفش اندازه پای هیچ کدومشون نبود. بالاخره رسیدن به در خونه سیندرلا. خواهرها سعی کردند پاهای بزرگشون رو توی کفش فرو کنن. در آخر سیندرلا جلو اومد، خندید و گفت اجازه بدین منم امتحان کنم.
همه مسخرش کردن. اما وقتی کفش رو پوشید کاملا اندازش بود. بعد جلوی چشم حسار لنگی دیگه کفش را از جیبش در آورد و به پا کرد. ناخواهری ها شوکه شده بودن. اونا فهمیدن که اون پرنسس زیبا همین سیندرلای خودشون بوده. التماس کردن سیندرلا اونا رو ببخشه و سیندرلا هم که قلب بزرگی داشت اونا رو بخشید و گفت از این به بعد با هم دوست خواهیم بود. شاهزاده سیندرلا رو به قصر برد و باهاش ازدواج کرد. سیندرلای مهربون خواهرهاشو هم به قصر دعوت کرد و براشون همسرای خوب و مناسبی پیدا کرد و اینطوری همه در کنار هم شاد و خوشبخت زندگی کردن. امیدوارم از این داستان لذت برده باشید. لطفاً اگه دوست داشتین نظراتتون رو برامون بنویسید و ما رو لایک و سابسکرایب کنید. ممنونم که تا اینجا با همون همراه بودید.